Love at exit 19. عشق در خروجی شماره 19. منظور خروجی آزادراهه. He was a toll booth collector and she was a soprano who sang in Carnegie Hall. آقای مأمور جمع‌آوری پول توی باجه عوارضی بوده و خانم خواننده سوپرانو بوده در کارنگی هال. کارنگی هال یکی از محل‌های برگزاری کنسرت هست توی شهر نیویورک. Their eyes met at exit 19 of the New York State Thruway when he charged her 37 cents. Their eyes met. این میشه در واقع معادل به اصطلاح نگاهشون به هم گره خورد توی فارسی. Their eyes met. تحت لفظی بخوایم ترجمهش کنیم میشه چشمهاشون همدیگر رو ملاقات کرد. خب ترجمه قشنگی نیست. نگاهشون به هم گره خورد. در کجا؟ At exit 19 of the New York State Thruway. ببینید نیویورک State Thruway رو کلاً حرف اول هر کلمش رو کپیتال نوشته. به خاطر اینکه یه اسم خاص پراپر ناونه. و نیویورک State که میدونید به حال اسم یک استیت، اسم یک ایالت در آمریکاست و به همین دلیل کپیتال نوشته شده. Thruway هم یه سیستمی از آزادراه‌های مختلفه توی آمریکا که به هم وصلن. حالا این بخشش توی نیویورکه. When he charged her 37 cents. charge معناش رو میدونید معانی مختلفی داره. یکی از معانیش وقتی که فعل واقع بشه یعنی پول بابت چیزی از کسی گرفتن. How much did you charge her? چقدر ازش پول گرفتی؟ When he charged her 37 cents. که اون آقا از اون خانم 37 سنت پول گرفت بابت عوارضی. The romance that followed was even less likely than the plot of an opera. Likely یعنی محتمل، امکان پذیر. The romance that followed. به این شکل زیبای این جمله دقت کنید. به جای اینکه بگه بعدش با هم آشنا شدن، عاشق هم شدن و یک رابطه عاشقانه داشتن، از فالو استفاده کرده. موجز و مختصر. Short and to the point بیان کرده. The romance that followed. یعنی رابطه عاشقانه‌ای که بعد از این ملاقات اولیه رخ داد was even less likely than the plot of an opera. plot که میدونید یعنی اون درونمایه داستانی که یک اپرا داره. هر اپرایی که اجرا میشه یه داستانی داره که حالا معمولا خیلی فانتزیه و تخیلیه. برای همین هم با اون مقایسه‌اش کرده. چرا؟ چون که این خانم خواننده سوپرانو هم بوده و خواسته از این کلمات استفاده کنه که متنش رو زیباتر کنه. The romance that followed was even less likely than the plot of an opera. این رابطه عاشقانه‌ای که بین این دو بعداً شکل گرفت احتمال رخ دادش حتی کمتر از اون داستان توی یک اپرا بود. Sonia Baker was a frequent commuter from her home in the suburbs to New York City. Sonia Baker, اون خانومه was a frequent commuter. commuter به چه معناست؟ از فعل commute میاد. یعنی کسی که از حاشیه شهر هر روز یا حالا روزایی که کار میکنه با ماشین، با اتوبوس، با هر وسیله نقلیه دیگه خودش رو به مرکز شهر، محل کارش میرسونه. به این افراد میگن commuter. به این کار میگن commute به عنوان noun. و خود commute فعلم هست. frequent اینجا یک صفت هست. قیدش رو میدونید frequently. اغلب. Sonia Baker was a frequent commuter. یک کمیوتری بوده که اغلب اوقات این مسیر رو طی می‌کرده. From her home in the suburbs. دقت کنید suburbs حرف اضافهش اینه. In the suburbs به شهر نیویورک. میدونید که ایالت نیویورک یه شهر مرکزش کپیتالشه به اسم خود همون نیویورک. نیویورک سیتی اون نیویورک استیته. One day, when she was driving to an audition, she came off the thruway and stopped at the toll booth where Michael Fazio was working. یک روز وقتی که داشت به سمت محل برگزاری یک آدیشن رانندگی می‌کرد. آدیشن میدونید هم فعله هم اسمه. اینجا اسمه. به معنای تمرینی که میکنید مثلا برای یه بازی توی یه نقشی، توی تئاتر، توی فیلمی، سریالی یا تمرینی که ارائه میکنید برای خوانندگی جایی یا برای نوازندگی جایی.
برای اینکه بپذیرنتون. یه جورایی تست میگیرن ازتون. به اون تمرین تستی میگن آدیشن. شما میرید که نشون بدید آیا لایق دریافت اون نقش یا اون به اصطلاح شغل به عنوان نوازنده یا خواننده یا هر چی هستید یا نه. آدیشن فعلم هست. مثلا I wanted to audition. I don't want to audition. اینجا noun واقع شده. When she was driving to an audition. She came off the thruway and stopped at the toll booth where Michael Fazio was working. سر باجه عوارضی ایستاد که مایکل فازیو توش کار میکرد. She talked with him as she paid to go through. در حالی که پول پرداخت کرد که از اون خروجی رد بشه با فازیو صحبت کرد. And thought he was cute. For the next 3 months, they used to exchange a few words as she handed him the money and he raised the barrier to let her pass. 3 ماه بعد هر باری که ایشون می اومده و پول رو پرداخت می کرده برای اینکه از اون باجه عوارضی رد بشه، مایکل فازیو هم اون بریر رو، اون مانع رو می زده کنار که یا می زده بالا در واقع که ایشون بتونه با ماشینش عبور کنه. و در این حین they used to exchange a few words. used to رو داشتیم. کاری که در گذشته به دفعات تکرار می شده در فواصل زمانی. یعنی هر باری که ایشون می اومده اینجا they exchanged a few words. یه حرفایی چند کلمه با هم حرف می زدن. مثلا چطوری، چطور نیستی، چی کار میکنی. توی گیومه در ادامه حرفاشون آورده. It was mostly what are you doing today? Where are you going? She said. خانومه سانیا بیکر اینطور گفته. نقل قول مستقیم از ایشونه و به همین دلیل توی گیومه گذاشته. بیشتر حرفایی که می زدیم it was mostly اکثرا این بود که امروز داری چی کار میکنی؟ امروز چی کاره ای؟ داری کجا میری؟ و از این قبیل. They learned more about each other. For example, that Sonia loved Puccini and Verdi. پس اطلاعات بیشتری درباره همدیگه کسب کردن. Learn اینجا به این معنی است. مثلا اینکه سونیا پوچینی و وردی رو دوست داشت که هر دو نوازنده بودن، آهنگساز بودن و مایکل عشقش تیم بیسبال نیویورک بوده که اسم اون تیم هست ینکیز. But their conversation suddenly came to an end when Michael changed his working hours. استراکچری که در اینجا میبینید to come to an end هست به معنای به پایان رسیدن، تموم شدن. To come to an end. استفاده از این کالوکیشن ها یا استراکچر ها توی رایتینگ هاتون، توی اسپیکینگ هاتون ترجیح داره بر فعل های ساده. به جای اینکه مثلا فقط بگید it stopped، میتونید بگید it came to an end توی رایتینگتون و این نشون دهنده سطح زبان بالاتر شماست. پس هر بار که دارید تمرین رایتینگ میکنید همش به این توجه کنید که خب این کلمه رو چطوری میتونم بهترش کنم، با چی میتونم جایگزینش کنم. پس کانورسیشن هاشون، مکالمه های این دو ناگهان به پایان رسید. چه زمانی؟ وقتی که مایکل ساعات کاریش رو تغییر داد. He used to work during the day, said Sonia. این باز دوباره نقل قول مستقیم از سانیاست که گفت he used to work. دقت کنید. قبلنا در طول روز کار میکرد. But he changed to night shifts. اما بعد ساعت کارش رو تغییر داد به شب. Although Michael still looked out for Sonia's white Toyota Corolla, he did not see her again for 6 months. شفت هم که میدونید اینجا شفت جمع شفت هست. ما هم توی فارسی این شکلی میگیم شیفت کاری، به اصطلاح نوبت کاری. و خود شفت به معنای تغییر دادن هم هست اگه فعل باشه. اگرچه مایکل حواسش همچنان بود که تویوتای کورولای سفید رنگ سانیا رو ببینه، he did not see her again for 6 months. به مدت 6 ماه مجددا سانیا رو ملاقات نکرد. قبلا درباره although توضیح دادم. حواستون باشه، بازم تکرار میکنم. although ابتدای این جمله اومده. این یه جمله کامپلکسه، یک جمله پیچیده است. وقتی میخواید رایتینگ بنویسید، به خصوص برای آیت و رایتینگ های رسمی دیگه، هرچی جملات پیچیده‌ای که استفاده میکنید بیشتر باشه و البته صحیح باشه، شما نمره بهتری کسب میکنید. درباره انواع جمله توی پکیج آیت توضیح دادم. اما در کل یکی از این جملات پیچیده با although شروع میشه.
البته although میتونه جاش بیاد وسط جمله. حالا اینجا اولش اومده. although به معنای اگرچه در خودش یک بات نهفته، یک امای نهفته داره و اشتباه اگه بعد از اون کاما شما یه بات دوباره بذارید. این اشتباهه که خیلی از زبان آموزها این کارو میکنن. When Michael's working hours changed back to the day shift, he decided to put a traffic cone in front of his lane. وقتی که ساعت کاری مایکل برگشت مثل قبل در طول روز شد، تصمیم گرفت که یکی از این مخروط‌های نارنجی ترافیکی رو، بهش میگن مخروط ترافیکی حالا تا جایی که من میدونم، بذاره روبروی اون خطی که باجه عوارضی خودش توش بود. He thought، با خودش اینطور فکر کرد. فکرش این بود، چون دقیقاً فکرش رو داره میگه، دوباره آورده توی یک گیومه. It will be like putting a candle in a window. مثل گذاشتن یک شمع توی یک پنجره است. البته نمیدونم که منظورش اون معنای اصطلاحی candle in the window هست یا اینکه همینجوری به شوخی گفته. ولی روشن کردن یه شمع پشت پنجره یه جور مثلا دعا بوده قدیم ها برای به سلامتی برگشتن کسی که رفته بوده به سفر. Sonia saw it and the romance started up again. سانیا اون رو دید، یعنی این مخروط ترافیکی رو دید و رابطه عاشقانه‌شون started up again، دوباره شروع شد. I almost crashed my car on various occasions, she said. ببینید باز هم almost به کار رفت. I almost crashed، یعنی نزدیک بود تصادف کنم، نشد. تقریباً شد، نزدیک بود. نزدیک بود on various occasions، در چند مورد تصادف کنم. She said, trying to cross several lanes to get to his exit. چرا؟ چون داشته سعی میکرده، یا به زبان خودش داشتم سعی میکردم چند تا خط منتهی به عوارضی‌های مختلف رو رد کنم، عبور کنم ازشون تا برسم به اون خروجی که مایکل توش وایساده بود. Finally، نهایتاً، finally که توی محاوره خیلی finally خونده میشه. Finally به معنی نهایتاً. She found the courage to give Michael a piece of paper with her phone number as she passed through the toll. در nihayat تونست شجاعت به خرج بده. To find the courage to do something یعنی شجاعت به خرج دادن برای انجام کاری. در نهایت تونست شجاعت به خرج بده و یه تیکه کاغذ رو که روش شماره تلفنش رو نوشته بود در حال خروج از عوارضی بده به مایکل. Michael called her and for their first date they went to see the movie Cool Runnings and then later they went to an opera, La Bohème and to a Yankees game. مایکل هم بهش زنگ زد و برای قرار اول for their first date رفتن فیلم سینمایی کول رانینگز رو تماشا کردن، بعدش رفتن یه اپرا دیدن و بعد هم یه بازی از بازی‌های بیسبال تیم ینکی. They are now married and living in Kentucky, where Sonia is a voice and music professor at Murray State College and Michael runs an activity center at a nursing home. در حال حاضر اونها متأهل هستن، ازدواج کردن و در کنتاکی زندگی میکنن، جایی که سونیا استاد مدرس موسیقی و صدا در کالج موری هست و مایکل run اینجا به معنی منیج کردن، مدیریت کردنه. Michael runs an activity center and a nursing home. nursing home به خانه سالمندان گفته میشه با nursery که مهد کودک اشتباه نگیرید. پس توی یک نرسینگ هوم ایشون مدیریت بخش اکتیویتی سنتر رو داره. جایی که فعالیت‌هایی رو ترتیب میدن برای سالمندان که سرگرم بشن. It turned out. To turn out یعنی مشخص بشه که، مثلا نهایتاً معلوم بشه که، کاشف به عمل بیاد که. It turned out that she had given him her number just in time. مشخص شد که اون زمانی که سانیا شماره تلفنش رو به مایکل داد just in time بود، یعنی درست به موقع بود. A short while later یه مدت کوتاهی بعدش، بعد از اینکه شمارش رو داد، she moved to New Jersey and stopped using the New York State Thruway. نقل مکان کرد به نیوجرسی و دیگه هم از آزادراه‌های نیویورک استیت استفاده نکرد. I might never have seen him again, she said. این هم نقل قول مستقیم از سانیاست.
از چی استفاده کرده؟ از یک نکته گرامری که بهش میگیم modal perfect، یعنی از یک مودال مثل might به معنای احتمالاً به علاوه شکلی از perfect have به علاوه قسمت سوم فعل. I might never have seen him again، یعنی این احتمال داشت که هرگز دیگه نبینمش. I might never have seen him again. به اینها میگن modal perfect یا perfect modal. Now the glossary. Of course this was adapted from the Times. میدونید از نشریه تایمز ادپت شده و عیناً مقاله منتشر شده در اون نیست. ادپت شده، تغییر پیدا کرده تا با سطح زبانی شما بخونه. Glossary. A toll booth, a small building by the side of a road where you pay money to use the road. Carnegie Hall, a famous concert hall in New York City. New York State Thruway, a road. اسم یک خیابونه، اسم یک در واقع جاده است. New York Yankees, a baseball team based in the Bronx in New York City. جای این تیم بیسبال توی منطقه برانکس شهر نیویورکه. A traffic cone, a plastic object often orange and white, used to show where vehicles can or can't go. معنای همه اینها رو در طول متن بهتون گفتم.